دوستا امروز جمعه است اور ما هم دوم اینجا در دیم چرکی جمعه بسیار رش رونق است این جاگا اور هر جایی که هستن مردم کد فیملیای خو چڑا دوستا اندوالا این جمعه یک نان مان تیار منن یا تیار کدام ایران اور اینجا درمندر عرف دربدر استادم که هستن لوچگی من تاش ماش دادیش هست دیگه دربدر استاد امروز چیز خوردین شما؟ کڑائی بود اوخ مگه کی بریانی بود تو مگه کڑائی بود کڑائی و بریانی مکس بود یار بریانی جور کردم نه کوئی نہیں تر بگی نه خود دیگه نوشی جان آقای پول سفید والا نوشی جان شیر آقا بینش مو شیر آقا کیه گل آقا کیه شیر آقا مرده او نکویه امی شیر آقا ہے امی کم زرایسی نه می شیر آقا خب امی کالا سفید شیر آقا ہے خب اور ای خو گڑبڑ هم است ای خو برار ما گڑبڑ هم است شیر آقا هم است اور گل آقا کی است من اون گل آقا بالاش خب سلام گل آقا برار چه احوال خوب هستین جان شما جور است خب شیر آقا کیه شیر آقا مرده مرد همه کی مرد شما علی گفتین که گل آقا مرد جان آقا مرد نه شیر آقا مرد خب تشنه افته مرد خب دیگه نوشی جان شیر آقا هم گل آقا هم اور جان آقا هم کیسه که شما بریانی اور کڑائی را زدین امروز خب شما تمام چطور هستین برادره؟ کولگی جور تیار؟ خب شما خوب ناغایش نداره نه؟ هر جمعه است دیگه بسیار خوب خود درمندر استاد عرف دربدر شما چی میگین؟ والا خیر آقا چطور موسم امروز دیگه که است گفته مردم عاشقانه موسم این دی گرمی عاشقانه موشه بارش باشه بارش باشه اور باشه خو عاشقانه موسم موشه دی تفت گرمی که است شما میگین عاشقانه موسم یار گڑبڑ استاد چی میگه گربه استاد یک کش رفته آقا جان خب کش رفت بلی زومه خب نو بازی یاد گرفته ازی خاطر کم داره نو بازی یاد صحیح دوستا اونجیم کلانا زیگنا ششتن من تو خبر کردم اور کلانا کی تر باشه خو رزگو چی رنگ باشه اونجیم بازی تاش میچلا اینجیم بازی تاش است जब बड़े ऐसे होंगे तो छोटे कैसे कैसे होंगे बस की गर्मी ज़्यादा दोस्ता सेल्किन की बचा गन्नेज़ी रेज़ा तालाब गुस्ल मनाई هاي رجوع كم بجابك بس دي خلوه يحكي دوستان اینجا در دیم کیسا ولدن کمپنی کیسا رنگ والا است نیگنا تمام شیر رنگ والا ہے اور امروز نیگنا پارٹی کدن اینجا در دیم از طرف کمپنی است دیگه ما ترکم پاسپورت بس خو از نیگنا پرسان منی کی ایگنا کیسا هنا دوستا کټه استاد شته کی ایسا کٹا استا کی ایسا بھائی کی رنگمال کمپنی کیسا برادر السلام علیکم وعلیکم السلام چه احوال خوب هستین خیریت بخیر هستین امروز پارتی ماتی شما کدن چی حساب کتاب است یار ماشاءالله
زیاد نفر است. ما گفتم که یک چیزا کنم معلومات از شما. این پارتی از طرف ویلدان کمپانی است. ویلدان کمپانی رنگ است. خب امروز تمامی استادای رنگ والا را که سنجی دعوت کردن خب دیگه اینا ممکن که یعنی ویلدان دیگه است بهترین کوالیتی داره رنگ شی از باید استعمال کنین. خب اموتر کی روبیلک یا دیگه برجر است. ها اموتر یک ویلدن کمپانی جور شده علی. ویلدان کمپانی جور شده. خب از رنگ استادا دعوت کردن میگه از باید استعمال کنین کوالیتی بسیار بهترین است بسیار خوب است. خب دیگه هم خاطر بود بار اول که اینا دعوت کردن تمام استادا را. صحیح. دیگه شما در ذریعه کمپانی شما کار میلاو میشه یا هر کدام شما جدا کار نین؟ نه مو جدا کار بونی. خب مثلا دکان کسا از آقای اسمین است. خب یا رنگ بینا اینا سودا مونه. خب رنگی ویلدان کمپانی. خب آن باز مو एकदम جدا کار بونی باز ویلدان کمپانی استعمال کنی. دیگه امروز نان که است بس ویلدن کمپانی کا ده. بالکل نان طرف ویلدان کمپانی بود. خب اینا تمام صدا دعوت کردن نان دادن. خب ایگنا که است ایجنسی دارن چیز دارن؟ دکان رنگ دارن. خب و رنگ ویلدان هم کسا اینا سودا مونه دیگه کمپانی هم پیش از اینا است. خب حسن برار چی حالین؟ سلام علیکم. خوب هستین؟ جور هستین؟ شکر. خوب است. از کی این چیزا رو شروع کردین؟ ویلدن کمپانی که است خود نو میشنو من نام زیرا. ویلدن کمپانی بسیار کونا کمپانی است اینا. خب اینا منی کویچه بسیار سالا است. خب ولی منی لمدارور تازه مو یک پنج ماموش ورده. خب این کمپانی بسیار کونا کمپانی است. ولی منی لمدارور نه است. ما اول دفعه نامش میشنوم نه چرا که ما استعمال میکردی برجر روبیلک فهمیدی دیگه دایموند بود کدام بود خو هلکا کوالیتی است. از اول کی بود د منی لمدارور د پیش هر دکان برجر بودن. برجر یک دو سال پیش ریتایش تامات. خب استادا شکایت خب از برجر کمپانی بعد بس دایموند آمد. خب از دایموند کمپانی بعد اینا لی مختلف کمپانیای دیگه منی لمدارور آمد. دیولکس آمد ویلدن آمد. چرکی منی لمدارور لوکل چیز دو نمبر سامان نمیچلای. هر چیز یک نمبر بود. لمدارور که است مردم از ما یک نمبر چیز استعمال کنن. مگه گران باشه لیکن صحیح چیز باشه. بالکل. دیگه چطور کوالیتی شی که است شما سودا منین مردم میگو استادا این اول ما سیمپل آوردم. خب تمامی از نار ما یک گلن دادیم سیمپل. خب نه تمام از نار مطمئن شده. خب بس ما گرفتم مون نه تمام سامان چکلا زکلو تا. خب نه دیگه ایگو گلن مورا میگو گلن میلاو میشه یا نمیشه که مو این پابلیسیتی شما مونم درو موشه بخیر باین دکان باین چرنا موشه. خب صحیح چلو صحیح خدا کنه که کامیاب شونه. دکان مو گلی توصلی نزدیکی ولمدار بیکری. بسیار خوب یعنی دوستا گوش کن ادرس خدا میگنا گفتن ویلدن کمپانی رم که استنا چیزا که یک ایگنارا موقع بدین آزماو کن ایگنارا برجر هم آزماو کردین اور روبیلک رم اور علی ویلدن رم یک چیزا موقع بدین شاید این کسا زکام نباشه. ها زیاده است کم نیه. صحیح تمام رنگ والا آیا. تمام رنگ والا ہے. طرف ویلدن کمپانی امروز کستا نان دادا اینارا. امروز نه برنامه ایگنا مقصد از مومی بود. خب این می کامیابی شه که این مو نان خوردیم بخیر. خب ماخ نخوردم نه یار. بابا امروز خبری کلان مقصد از مو چیز بود که مو تمام استایو یک جای شنی. خب سالانه می لگایی تر که مو تمام مو یک جای. نی خواسته. کلان مقصد از مو این می بود. ای خواسته برای. استایو را یک دکم جای کنی. صحیح نان خوردن نوش جان شما. لیکن ما مندم. ستان برادر شما تمام جور هستین خیریت. چینل ما زیاد تمام شم نرا. کاظم ولاگز یوتیوب چینل از ماستا. لایک کن، سابسکرایب کن، فالو کن، شیر کن. تمامی چیز کنین. بسیار مهربانی شما بسیار. और इंजन बिरादरा बाजी ताश के सना शुरू है. हाँ सर जी सलाम अलैकुम चाला वाल खुबिन जोरिन बखैरिन शुक्रिया चाला वाल साथ शुमा जोरिन खैर खैरियत ठीक ठाक ما ناصر تو بهش کرده خوبه یک چیزا جمعه شما که سنا یک انجای منین اینجی همدن
مایم جانم آماده مایم جان हाँ चलो यानी दोस्ता गर्मी में ज़्यादा शुदा और इगना माशाल्लाह खूब इंतज़ाम कदन इगना इंजी के सना इन चीज़ें खैमम जोर कदा चीज़ें छत कि गर्मी नया बलेज नाफ्ता नया और यानी माहौल अस्ता इंजी भी एक फैमिली के सना टेंट लगांदा और चिकस गाड़ियाँ इमरोज़ इस्ता इंजी ज़्यादा मर्दूम आमदा फैमिलियाँ ज़्यादा आमदा दिगा ada akhtar pasaharasa ya rabatam shal rauda خوش هستن که گناه بردن بازی paishu nabade yaar paishu ira warda wacho tam akhtar pasahar el bakhir mash tagir ki usta پیش مایم پر سال که گنتم chariye usta چوری است مایم usta Amayun badi dosta inji the dam kesta igna fan azmosta az Australia amdan diga kadazna kam gab mizim igna khaish kada ki kadazmo kam gapshap kana bare mini channel mo assalamu alaikum assalamu alaikum shalawal sir shukr dua naam shumo نام از ما کیستا چیزایا علی عباسا Ali Abbas دیگه نه یعنی نه اردو سب کما خود ممکن یعنی اردو کیستا بچه ما خو ای بچه شما نامم کامل بس چنل نامم چیزه ماریو دیوید 8419 مام چنل دارم دیگه تو چنل از ما اگه واچ کنی واچ کنو ماریو دیوید 8419 خو خو یوتیوب چینل یوتیوب چنل از آواره موجی از ما رو شما سلمونین که نمونین منم کم منم بابیم سلمونه ما منم خو نام چینل از ما کدامه کازم vlogs کاظم ولاگز تو که دوستا اینی گبی برای ما بسیار یک گبی فخر است خوش مشم که در استرالیا که است نفر زیاد چینل از مرسل نه اوریگناز استرالیا هم دن از کدام شهر هم دن سرجی مو اسپورت هم دیگه پرتم دن انگلیش بگم خو دیگه چیز کار مونین چی مصروفیات داد اونجی والا اونجی دیگه چیز کار مونی دیگه چیزی ماینینگ کد فیملی مونجی هستین قد فیملی است اور کد فیملی هم دن قد فیملی هم دیگه ایگو پرابلم خو نمیشه من ویدیو شمار کی گرفتم دیگه وش خبر ندارم دیگه خو صحیح صحیح دیگه هر چی دوستا ایگو دیگه آن سلام برسه دوستا را میسیج کسته میسیج تمام کس از طرف از ما سلام جی و علیک سلام دیگه اینا بسیار در شوق بود ما موری قداغا گرم میزنی بسیار خوش شدم ویدیو باید که ما بسیار آغا در شوق سلمونی بسیار جور باشین نالی چند گباد انگلیش مگا آن بگی بچم Hi guys, today I am Kazim Vlogs. I'm a big fan and I watch all of his videos. I like his videos and I saw his baby video. امو ویدیو شما امو والا نکردن خو ام شارت ویدیو امو فنی ویدیو شارت فنی ویدیو کسته که نو گفته بس گریه کدوم اینا دیگه ویدیو شما مو سلمونی اونجی صحیح. همیشه صحیح دیگه بسیار خوب ویدیو اجور مونین جور باشین دیگه والا ایگو کمی است در چیز چینل از ما خوب بگین ایگو مشوره میدین که ما بهتر سے بهتر خوب سے خوبتر جور کنم ما والا دیگه ویش دیگه خودش بفهم نه دیگه گو تر خامی نہیں ہے انشاءاللہ ویدیوشم دیگه اور ما کوشش منی که خوب سے خوب جور کنی هر جای مورم همیشه منجی که فارغ تایم است همو یوتیوب کی میزنی کاظم ویلوگ با خود من ذاتی خود من همو کاظم ویلوگ کی میزنم بس تمام فیملی مو میشی تو مونی بسیار خوب ویدیو است جور مونین Thank you. جای مو زیاد میس کردی دیگه اینا Thank دیگه خود مخچیم خو میگنی ما همیشه ویدیو از این جرم جورنم اینجاگارم جورنم کرخسرم جور کدوم ما
बाईपास के अस्ता आन वो वाली दई रोज़ा बंद कदन आज खातिर सिक्योरिटी सूरत हाल कैसा सही नहीं है इंजी दिगा उर बंद कदा भी सार खूब जायस्ता दिगा आर जाए कि मोर सीधा में तनी मो बरा शुमो कैसा ना जोर नहीं वो खबरी की शुमो बिरारा कैसा नहीं जाए रखलो मिस मुनिन आर कस केस कोईटा रफ्ता हुई जाए यार मिस मुना तकरीबन 12 साल बाद हम लोग 12 साल बाद 12 साल बाद हम दे दिया और उन्होंने टेंट आन इन्हीं टेंट अज़िगना दोस्ता कद फैमिली हमदा निकना ما پیش شمار نشود دادم گفتم اینی تنت فامیلی و بسیار خوب پر انتظام است که آدم ریلکس کنه خاص کر سیاسره منشی کسان دیگه بسیار زیاد جور باشین خوش باشین دیگه میتر ویدیو جور کرده بورین بدوا و زیاد سلمونه بسیار مهربانی تمام را کسانا بسیار بسیار تشکر از تمام دوستا که در بار ملکا که سه چینل از مر سیلن خوش دارن چینل از مرا یک جهان تشکر और चैनल अजी बच्चे जिगना कैसा नाम शुमो बच्चेम नाम चैनल कामिल कामिल खो चैनल कामिल रम सेलकिन और शुमो साथी नाम शुमो my name is Wahaj. I'm a big fan and you have 1,000 subscribers 7,000 that's a lot of subscribers and I also have a channel. Thank you very much my son. You're welcome. Also, my channel name is Mario David 849. If you want to watch that, I have 689 subscribers. Also, I make videos about games and also make. You send me your channel link. I will subscribe. You can put the link on your YouTube on the title. Okay. Yeah. Thank you, my son. दोस्ता इन्हीं बुदन फैनी ऑस्ट्रेलिया में कैसा और बिसार خوش مشیم که یار ایگنا کسته نه مطلب چینل از مور خوش دارن خواهش استرالیا بسیار داره ایگنا خواهش داره حال خواهش خمم دارم برار از خواهش کسته نه پورا نموشنه موشنه چرا میشه امید داشته باش مم کلو خواهشات دارم لیکن هیچ پورا نموشه اور داشتم از تازه جوانی کلو خواهشات داشتم لیکن نشد روز به روز کستم نه چیزا شده رفتم یار این از کرکتر کسته دا یوتیوبری آمدم ما خواهش داره که دیما بور دیگه خو امید داره عزیز نام داره به کانادا خو اونجا رفته چیز کار نی تو چیز کلچه ملچه تیار نی چیز کار نی هر چی اشپزی باشه کلچه باشه خو ویلدینگ کار باشه خو د کلب ملب خو نموری اونجا نه مو کار خو گو دانس مانس خو نمونی نه دانس مانس خو نمونی د کلب خو کارگری صحیح منصور پرسان کنه منصور شما اینترویو میده به چیز کاکای زینا کاکای زی که اصلا بسیار زیاد تعلیم کرده خو ها در کانادا ہے وہ خو الف ب پورا یاد دارن الف ب پ یاد دارن پورا برادر زادخ نیست خو الف ب پ پورا یاد دارن صحیح جور باشید زنده باشه آقا جان اماین جان ما کیسته دیگونه اماین جان اماین جان رو شما چری قستنگ مونین یار خو خو ما چی میتونم که طبیعت ازی سم شونه جور باشید دوستا ویڈیو رو کیسے ہمیں جی اینڈ منم اور امید دوں کہ انشاءاللہ یہ ویڈیو کیسا نہ خوش شما مایا اور کوشش نم ہمیشہ کہ برای شما خوب ویڈیو تیار کروں اور جور باشین خوش باشین دوستا دار کنج دنیا کے هستین اور امی تر چینل از مور سپورٹ کدا بورین بسیار مهربانی